سلام دوستان، با کانال نگات خوشامده. هرچنگی شما در دنیای اینترنت باشید و روز شما از سحر تا بگاه در یوتیوب و اینستاگرام گذارد، اما باز یافت میشوند چیزهایی که شما باری اول دیده استوده. در این ویدیو یک جای به سراغ چیزهایی میرویم که باری اول دیده استوده ایم. پس تا آخر ویدیو با ما باشید و لایک ماندن رو فراموش نکنید. دوستان عزیز، پیش از اون که ما رولیکا دوام بتیم، من میخوام با شما یادرس شم که سپانسری همه روزه رولیکا کانال نکاتوب این شرکت یک ایکس میباشد. سیلکاش در اولین کامنتار ذکر پیدا کرده شده. شما وقتی که میدونید به همین سیلکا رجیستراسیون کردن سر میکنید، در جایی که پرامو کد نویسته گه اونجا شما نکرب نیستین، $100 به شما بونوس میتیم. این رو شما میتونید همچون یک بونوس استفاده برین در دپوزیت اول. و گذشته از این، اگر شما بزرگ نفهمید درین پروسه رجیستراسیون کردن، این یک دستگیری کلون شما نسبت به کانال نکاتوب میباشد و این باعث میشود که رولیکای نکاتوب تست برآمدن گیرد. دستگیری از شما و ویدیو کردن از ما. رولیکا سر میکنیم، رفتیم. تا حال در مورد تاثیر لیدنتراس شنیده اید؟ این پدیده زمانی روی میدهد که ما یک مایع و یک سطحی به حد گرم داشته باشیم. حرارت سطح باید چند برابر بیشتر از حرارت آب باشد. به همان خاطر آب در روی سطح قرار نگرفته بر روی آن بازی میکند. این صحنه خیلی جالب است و شما هم میتوانید آن را انجام دهید. یک سکواروتکا را گرم کنید و بعد قطره آب بر روی آن بریزید و بعد با دیدن آن صحنه لذت ببرید. با فکر شما چرا این پرنده ها بر روی لاتکه نشستند؟ آیا آنها لاتکه را همچون تاکسی استفاده برده استودند؟ نه، این یک روش ماهیگیری در کشور چین است. این پرنده یعنی مرغ ماهی خوار به شکارچی یاری میدهد و برایش ماهی شکار میکند. این راه ماهیگیری در کشور چین هزاران سال پیش آغاز شده است. مرغ ماهی خوار به ماهیگیر یاری میدهد و برایش ماهی شکار میکند. راه کردن این کار هم خیلی آسان است. مرغ به ماهی ها حمله کرده آنها را میخپد. بعد از آن ماهیگیر با تور ماهیگیری به سراغش آمده ماهی را از دهان مرغ میگیرد. پیش از آمدن ماهیگیر، مرغ باید خودش را کنترل کند و ماهی را نخورد. به همین خاطر به گردن این پرنده ها یک حلقه میبندند که آنها ماهی را خورده نتوانند. اما شما دلتان با آنها نسوزد. در وقت خوراک نصفی روزی برای آنها ماهی های زیاد را پیشکش میکنند که تا بس گفتن آنها را میخورند. ریختن آب جو در سکن یکی از مشکلات است که کسانی که این نوشاکی را می نوشند دائما با آن روبرو می شوند و این نوشاکی از سر سکن می ریزد. اما بالاخره دانشمندان موفق شدند که یک راه آسان برای پر کردن سکن پیوه را پیشنهاد کنند. فقط لازم است که سکنت را در جای مخصوص گذاری و پر شدنش را انتظار شوی. پر شدن سکن از طرف پایین به بالا صحنه هم عجیب و هم خیلی جالب است. اگر شما به یک مغازه درآیید و کلانترین رزمری پاپوشی را پرسید، شاید فروشنده با شما گوید که رزمری کلانترین ما 45 یا 46 است. اما با فکرم رزمری این طفلی 146 باشد. قبل از آن که فکر کنید که این کفش را یکان آدمی غول پایکر می پوشد، باید با شما بگویم که سازنده این کفش در تیک تاک صحیفه دارد و برای این صحیفهش ویدیو رولیک های عجایب می سازد و به همین خاطر این کفش را ساخته استاده است. به همین خاطر او خواسته است که چند جفت کفشی با رزمری خیلی کلان بسازد. با فکرم این کرتکلاس در زندگی هیچ وقت با خطر روبرو نشده است و دومش به همین خاطر هیچ وقت از بدنش جدا نشده است و اینقدر دراز است. شاید عمر او فقط با گشت و گذار گذشته است و هیچ وقت با تپچگه دستی مادران ما روبرو نشده است. تا حالا دیدید که چخل چرخهای کمازی کمپرسی را عوض میکنند. این دستگاه کلان چند صد تن وزن دارد و به همین خاطر عوض کردن چرخی آن کار یک آدم نیست. چند مکانیک با یوری همدیگر یک جایه و با کمک یک دستگاه مخصوص این کار را به انجام میرسانند. هر کدام از این مکانیک ها تقریبا 2.5 برابر از این چرخهایی که عوض کرده استودند کوچکترند. شاید شما هم با مثل ماشین هایی که از عقب حرکت کرده ایستادن فکر کنید که چرا این ماشین خود به خود می رقصد. اول می بینی و فکر می کنی که شاید ماشین ویران شده باشد، اما در اصل همه چیز آروم است. گپ در آن که راننده هنرمند این ماشین فیلمی ترانسفورمر را زیاد دوست می داشته است و خواسته است که ماشینش یک ترانسفورمر باشد. در حقیقت باید با او آفرین گفت برای این کارش. شاید شما با مثل من فکر کنید که چرا این مرد رسم را آتش زده استوده است. اما در واقع این آتش زدن رسم نیست، بلکه یک کاری هنری است.
قبل در اون که این قسمت های نقاشی نسبت حرارت خیلی حساسند و بعد به حرارت روبرو شدن رنگ اونها پوره می شود. به همین خاطر او یک گوگل را گریان کرده به نزدی اثر هنری می برد تا اون قسمت هایی که لازم است پوره روشن شوند. دیدن این صحنه در حقیقت خیلی زیباست. این حال تیک تاک پر شده است از ویدیوی کسانی که لباس های جالب می پوشند، کارهای جالب می کنند و خودشان را به نمایش می گذارند. اما هیچ کدام این ویدیو به خاک پای این مرد نمی رسد. این مرد با پوست های از شکلات کنده شده برای خودش لباسی ساخته است که با دیدن اون کسی باورش نمی آید. بیچاره خودش هم فکر نمی کرد که لباسش تا این درجه زیبا و مشهور شود. این مرد علاقه از حد گذرانده است و شاید کسانی که او را در این حالت ببینند دلشان به حضور شود. او این لباس را با گوشت و پیاز و تخم کدو ساخته است. باز اگر مقدار کپوست و نان به آن اضافه کنید به یک تیتان تبدیل می شود. با فکر شما این مرد وقتی که کارش تمام شد این گوشت و پیاز و دیگر خوراکی ها را چیکار می کند؟ آیا کسی تعبش می کشیده باشد که آنها را خورد؟ و فکر شما اگر پوستی مندرین را آتش زنه چه حادثه روی می دهد؟ من می گویم که پوستی مندرین عموما نمی سوزد. اما در اصل از پوستی آن مایع خارج می شود که می توان آن را آتش زد. حتی بعضی ها می گویند که تا چند ده ساله دیگر می توان از پوستی مندرین و آبی آن ماده های سوزشواری حاصل کرد. یعنی ما می توانیم این پوست ها را جمع کنیم و بعد از آنها به مثل سوزشواری استفاده کنیم که این عمل خیلی جالب است. با فکر شما این مرد با شوتکه دستش و این مایه چیکار کرده ایستاده است؟ شاید مایه را بر روی ظرف ریزانده است و آن را جمع کردنی است. شاید هم پختقن ساخته ایستاده است. این چیزی که او می‌سازد با پختقن ماننده زیاد دارد. اما این پختقن نه و مایه مصنوعی است. این موی مصنوعی را برای پلک ها استحصال می‌کنند و با موی واقعی آدم خیلی ماننده دارد. شما رو نمیدونم اما من هر وقت که شمع روشن میکنم میترسم که به ناگاه شمع به زمین نافتد. کسانی که در خانه کودک خردسال و یا حیوان دارند آنها نیز میترسند که کودکانشون و یا حیوانشون به ناگاه نسوزد. خوشبختانه برای این موضوع هم یک راه حل پیدا شده است و آن هم شمع برقی است. البته به مثل شمع واقعی زیبا و روشنی بخش نیست اما از هیچ چیز بهتر است. حتی حیوان و یا کودکان خردسال هم با آنها دست زنند دستشان نمی سوزند. معلوم نیست که سازنده این دستگاه با کدام مقصد آن را ساخته است. بیچاره این ظرف های شیشگی از آن بلندی به زمین افتاده می شکنند. اما با این حال چند نفر از مشتری ها تسلیم نشدند و توانستند که چند ظرف را سالم به دست گیرند. آنها می توانستند یکان ترمز یا یکان وسیله برای کم کردن سرعت ظرف ها در آنجا پیش بینی کنند تا این ظرف ها به زمین زده نشکنند. اگر من به جای رئیس این مغازه می بودم در زیر دستگاه حتما یک بالش می گذاشتم تا ظرف ها نشکنند و کمتر صرفه جویی کنم. این عجیبترین موزه است که من تا حال دیدم. عین حال ما در شانگهای هستیم و نتیجه کاری 10 ساله مهندسان را میبینیم که برای این پروژه 20 میلیون جوان پرداخت کردند. اما با فکرم این موزه پیش از مهلت با استفاده داده می شود چون که توریست های کنجکاو می خواهند که زودتر این ساختمانی که در بالای آب ساخته شده است را ببینند. در این ویدیو می خواهم با شما نشان دهم که بابا و بیبی های ما خیلی هنرمند بودند. با فکرم ایده ساختن زینپویه عجایب با فکر ایلان ماسک هم نرسیده باشد. اینها چی هستند؟ آیا آنها موجود زنده اند و یا نه؟ بله اینها موجودات زنده هستند و باز در بعضی از شهرها آنها را می خورند. شاید باور نکنید اما این کرم ها در کره جنوبی خوراک با لذت به حساب می روند. مردمی آنجا این کرم ها را به طور خام با طماط سویا یک جای استعمال می کنند. این خوراک در حقیقت دل آدم را می شوراند. این موجودی عجایب به هر چیز مانندی دارد بجز خوراکه. معلوم نیست که آنها چی طور این کرم را می خورند. با فکرم هر یکی شما این حرکت را مشق کرده ایستاده اید. اما باید بدانید که این کاری شما بفایده است. این زن در جنباندن فوک پایانش مهارتی عجیبه دارد. این نمادی حرکت دادن فوک را تا حال در هیچ جا ندیده بودم. گویا که فوک او استخوان نداشته باشد و یگان موجودی زنده باشد که خود به خود حرکت کرده ایستاده است و دیدن این صحنه در حقیقت جالب است.
هواپیمایی که شما دیده ایستادید یک هواپیمایی خیلی بزرگ است که برای کشاندن بار از آن استفاده میکنند و هیچ وسیله هوایی که بار را میکشد به اندازه این هواپیما با قوت‌تر نیست. حالا ببینید که قسم عقب هواپیما چخیل کشاده میشود. هواپیمای AM-225 به مثل باگاژ ماشین باگاژ دارد که در زیر کابینه خلبان قرار گرفته است. وقتی این باگاژ کشاده می شود گویا یگان اژدها دهانش را کشاده باشد. معلوم نیست که این مرد در درون اینقدر آب چی کار می کند و مقصدش چی است. در واقع این یک اثر هنری است که توسط هنرمند با نام مارتین ورسامین ساخته شده است. 6600 لیتر آب در درون این دستگاه خود به خود میچرخد و مردی که در آن میان ایستاده است عموماً تر نمیشود. در درون این دستگاه یک چقوری مخصوص است که هر کسی به آن درون درآمده میتواند و عموماً درون تر نمیشود. شاید با ساختن این هنر هنرمند میخواسته است گذرا بودن زندگی و به نتیجه بودن همه این مشکلات زندگی را به ما نشان دهد. تشکر که تا آخری برنامه با ما بودید. برای بخبر نماندن از ویدیوهای نوبتی ما با کانال آبونه شوید. لایک ماندن رو فراموش نکنید.